با درودی دوباره خدمت یکایک شما خوبان و نازنینان. سعید بهبهانی هستم در این روز پنجشنبه، پنجشنبه خوب و پنجشنبه دوست داشتنی، پنجشنبه ای که از بچگی و دوران کودکی، پیر و جوان همه این پنجشنبه رو دوست دارن و حتی روزنامه توفیق هم به این داستان اشاره میکرد که شب جمعه شب خوبی است، دو چیز یادت نره، یکیش هم توفیقه. بنابراین ما همیشه از این پنجشنبه ها خاطرات خوش داشتیم، عرض کردم پیر و جوان، و امروز خرسندم از اینکه میتونم در کنار شاعر بزرگمون، نویسنده و محقق آقای اسماعیل وفایغمایی نازنین باشم. آقای یغمایی، به شما درود میفرستم، سلام میکنم به شما و آرزوی بهترین برای شما و همیهنان گرامی بود. چون آقای شاهین‌پر به من اعتراض کرد، گفت اصلا شما اجازه نمیدید که ما با مردم سلام علیک بکنیم، بنابراین ما همین روش رو تغییر دادیم و به روش معلوف بازگشتیم. عرضم به حضور شما که از بریم سر اصل قصه. خب شما که دنبال میکنی، اولا از همراهیت سپاسگزارم، از همدلیت واقعا ممنونم، از اینکه مهر میکنید و میان تیوی رو به دوستانتون معرفی میکنید، به راستی شاکرم. و علی خصوص برنامه آقای یغمایی که میبینیم، توجه داریم که خیلی هم مورد استقبال است، کامنت هایی که مینویسه و پاسخ هایی که آقای یغمایی به هر کامنتی میدهد، خود نشان از اینو تبادل فکر است. این جز کارهای نادره، ما نداریم از اینجوری، کم است و من خوشحالم و خرسندم از اینکه در میهن تیوی یک دایره مهر و محبت است و ما به اهدافی رو که در حقیقت روز اول اعلام کردیم قدم به قدم نزدیک میشیم و این حسن اعتماده. در حقیقت باید اعتماد ایجاد بشه و بر اثر اعتمادی که کار حل و فصل میشه. اما در سلسله برنامه های آقای یغمایی، ما در حقیقت یه جوری روزای چهارشنبه بعد از برنامه آقای عزیزم ایرج مصداقی، این گذرگاه تاریخ رو که اون دفعه بهتون نشون دادم، اگر به دنبال همه اینها میگردی رو همون وبسایت میهن تیوی که برید، اون پایین صفحه این گذرگاه تاریخ رو میبینید، بنابراین اونجا مراجعه بکنید. بخش الان در حقیقت بخش دوم این داستان شروع شده است و دوران بعد از اسلام، یه دوره دارد مربوط بس پیش از اسلام و یه دوره است که اکنون آغاز شده. بخش ششمش رو هم دیروز ما دنبال کردیم و دیدیم. بنابراین روزهای چهارشنبه بعد از برنامه آقای مصداقی، برنامه گذرگاه تاریخ به همت آقای یغمایی در حقیقت اینجا پخش میشه از ایشون و دوستانشون که مهر میکنند و زحمت فراوان میکشن، این ویدیوها رو تهیه میکنن، ارسال میکنن. برای ما کار پرزحمتیه و قدر زر زرگر شناسد، قدر گوهر گوهری. بنابراین میدونم که چقدر کار میبره یه چنین تولیدی. اما در روزهای پنجشنبه در این ساعت که برنامه داریم در خدمت آقای یغمایی، اشاره داشتیم به وضعیت تاریخ و در حقیقت روایت تاریخ و روایت آخون و به این سلسله حرکت کردیم و مقایسه کردیم امرا و امرای عرب رو، امرای ایرانی و امرای عرب رو، همزمانیش و اونایی که تقارن با هم داشتن، یکی یکی پی گرفتیم. به زندگی امامان شیعه پرداختیم و بعد هم رسیدیم به محمد و داستان محمد پیغمبر اسلام رو تعریف کردیم، جنگ ها، غزواتش در حقیقت و دوران زندگیش، دوران مکه، مدینه و همچنین مسائلی که مربوط به زندگی خصوصیش، یعنی زنهای محمد رو هم که یکی از موضوعات هست راجبش حرف زدیم. اما بالاخره به این باید برسیم که این خدا که همه ادیان
راجبش حرف میزنن، این خدا کیه؟ چیه؟ این خدایی که محمد تعریف میکنه، چنان که گفتم که بالاخره هر مکتب فکری باید یه تعریفی جامع داشته باشه، خداشناسی رو برای ما تعریف بکنه، ولو اینکه اون مکتب یک مکتب ماتریالیستی باشد، یه مکتب ناتورالیستی باشد، به هر حال بایستی که این عناصر یعنی انسانشناسی، فلسفه تاریخ، جامعه شناسی، ایدئولوژی، اینها درش وجود داشته باشه تا اینکه بتونیم بهش بگیم که یک مکتب پنج عنصر رو باید داشته باشه. امروز پرسشی رو که از آقای یغمایی داریم مربوط به همین مقوله است، ببینیم که این خدایی که محمد معرفی میکنه چگونه خدایی است، و تاریخ و کتب و اینکه خود آقای یغمایی بهار به عنوان یک کسی که خب وقتی تاریخ زندگیشو دنبال میکنی و میبینی که رفته در دوران جوانی اونجایی که همه دلشون میخواست دکتر بشند و همه، من یادمه در همین اروپا و آمریکا در دوران پیش از انقلاب سالهای 50 همه دلشون میخواست مهندس راه و ساختمان بشن، هیچگاه حاضر نبود حتی پزشکم بشه، ولی محدود بودن کسانی که به معارف روی می آوردن و به دنبال این رشته از علوم می رفتن، علوم انسانی و علی خصوص به مسئله الهیات. و آقای یغمایی همطور که می دونی دانشجوی رشته الهیات دانشگاه مشهد بوده است، بنابراین از همون دوران جوانی تعلق خاطری به این نوع تفکرات داشته. به همین دلیل خوبه که همینجا ازش بپرسیم که آقا این خدایی که محمد تعریف میکنه با خدایی که شما داری چه تفاوتایی داره. اجازه بده که با همین مطلب امروز برنامه رو آغاز کنیم. آقای یغمایی ممنون میشم اگه در این مورد قدری توضیح بدیم، و خوشحال میشم به ما این رخصت رو بدهید که اگر در این میان پرسشی داشتم پرسش رو مطرح بکنم. بفرمایید، کاملا گوش میدیم. درود بر شما و درود بر بینندگان و همیهنان عزیزی که همسفر هستیم با هم، و واقعا با بودنشون و با یادداشت‌های خودشون انرژی ما را افزون می‌کنند برای این بحث‌هایی که در بطن خودش و مرکز خودش بحث‌های سنگینیه واقعا. هرچند که کوشش من این است که این بحث‌ها به سادگی و در روشنی قرار بگیره و امکان این رو بده که خود همیهنان عزیز ادامه بدن این بحثا روی خط درست و نه خطی که آدم گیج میکنه و بحثای کلامی. ببینید، ما برنامه دهمی است که درباره محمد پیامبر اسلام داریم صحبت میکنیم. کلیت اون رو ما گذر کردیم در حد امکانات ذهنی، منتها سعی کردیم که با صداقت و درستی جلو بیاییم به عنوان یک پدیده تاریخی و نه در دود و خلاصه بخور اوهام و خیالات یا خرافات آخوندی که خودشون هم امروز دیگه عاجز شدن. رسیدیم به نقطه اصلی، یعنی چیزی که به عنوان جان جهان و خدای محمد معرفی شده، یعنی الله. مقوله خدا یا مفهوم خدا، حالا چه اسمی روش بگذاریم، مسیح، به طوری که مسیحی‌ها معتقدند که خدا بود که اومد رنج کشید، بر صلیب رفت تا بار گناه زمینیان رو ببره، یا یهوه یا الله، خدایان ادیان سامی، ادیان بزرگ، یا کریشنا یا اهورامزدا، یک مفهومه که ازش گریزی نیست و ذهن بالاخره باید بهش درگیر بشه و یا به نفیش برسه، مثلا بشه ماتریالیست، یا به اثباتش برسه، به اثباتی که خودش میخواد به عنوان یک مسئله ذهنی، و خلاصه روی میز ماست. برای خود من، قبل از اینکه من خلاصه به خود این جناب خدا بپردازم، یعنی الله،
برای خود من نخستین چیزی که جالبه اینه زمینه هستی است و زمینه ای که به نظر من پر از اعجازه، بدون این که من کوشش بکنم که اونو به خدای منتسب بکنم یا به یک نامی یا چیزی، ولی این زمینه اعجاز در اعجاز و راز در راز هست. از انفجار بیگ بنگ 14.5 میلیارد سال قبل تا همین امروز که ما بر زمین زندگی میکنیم، بر زمینی که بخش عظیمیش در حال رنج و غارت و استثمار و جنگ، بخش عظیمی از انسانیت و طبیعت و همه موجودات زنده رو خلاصه در رنج انداختیم. این یک معجزه است. در درون این معجزه، بر این بشقاب عظیم، انسان به عنوان موجود خردمند در حال زندگی است و به نظر شخصی من انسان رها شده. هیچ مددی، اونطوری که مذاهب میگن، این نفی این انرژی حاکم بر جهان نیست یا خرد، ولی واقعیت تاریخ، چون ما روی تاریخ داریم بررسی میکنیم، هیچ مددی رو تاریخ نشون نمیده، نه در شب کشتار نیشابور، نه در جنگ جهانی اول و دوم، نه در سوریه کنونی که زیر بمب بچه های کوچک 2-3 ساله تیکه پاره میشن، نه در روزگاری که تو قرن 14-15 از تکها 20,000 اسیر جنگی رو قربانی خدای خورشید کردند و قلبشون رو شکافتند و سینه‌شون رو شکافتند و قلبشون رو پرتاب کردند روی اون سکو 20,000 قلب. هیچ مددی نرسید و انسان رها شده است بر این بشقاب معجزه آسا. و اگر روی صحنه تاریخ بریم، معجزه رو فقط نیروی مشترک انسان‌ها و خرد هست که می‌آفرینه و بقیهش بازی آخوندهاست و در اوهام رها شدن. اگر هست یک نونه رو ما نشون بدیم. این به معنی نفی خدا نیست، به معنی دیدن واقعیته. اگر فکر می‌کنیم که معجزه‌ای به صورت مکانیکی است، این ناشی از عجز ماست و نه اعجاز. من به چنین جهانی اعتقاد دارم، به این جهانی که راز هست، معجزه است و دربارش بسیار سرودم و چند خطی از یک شعر رو میخونم که این به خوبی نشون میده که من چطوری فکر میکنم و بعد میرم سر بحث. اسم این شعر است نیایش. به نهان از نگاه مؤمنان چراغی از کفر برافروختم تا در تاریکی آن سیمای روشن تو را به تماشا نشینم. در عشق می خندم و در خنده می گریم، چه حکایتی چه حکایتی از آن چه می گویند آن چه تویی. دریا در پیمانه نمی گنجید و خورشید در چراغدان فرسوده فردوده رسولان عتیق. رسولان خود را در آینه نگریستند، خود را در آینه نگریستند و سیمای تو را نقش زدند. و لاجرم شبانی جانی که عظیمترین دنبالدار جهان، کوچکترین تازیانه تفریحش در چرانیدن گله های بره های ستارگان بازیگوش تازه زاد بود و برزیگری که معمای بذر حیات را در خیش در سکوتستان بی پایان جهان افشاند، تا گیاه بروید و پرنده بخواند و ابر ببارد و آسمان آبی باشد و انسان عاشق شود. آنکه چراغ عشق را در خانه آدمی برافروخت تا خورشید بی پشوانه نماند. آنکه نان وجدان و شرف در خانه انسان نهاد تا از آن در تقرب مدد جوید، در هیئت جلادی نامتناهی به اشارت رسولان به زمین آمد، تازیانه و سنگ پاره در مشک گرفت تا بر گرده سارقی پریشان و چهره زناکاری مسکین بنشاند، یا در خلوتی و نهانی دو پرنده معصوم، دو انسان را که پیش از لبها قلبهاشان را به اختیار تفویض کرده بودند
به دوزخ نویدند. من این همه را شاهد بودم. من ایمان را از آینه ها و محراب ها نیاموخته بودم تا تاورم. تا تاب آورم. مرا پرنده گمنامی پیامبر شد که وارونه بر شاخسار باران زده به شادی قطرات شبنم پرشفق را می نوشید و به آزادی سرود می خواند. رسولی نبودم من تا از کتابی آسمانی یا معجزه‌ای مدد بجویم. شکستن آینه های رسولان را سنگی به کف گرفتم، شعری سرودم، در دست دیگران سنگ پاره‌ای شدم، مشرک و کافر و مرتد بر چهره ایمانهای عتیق گندیده پوسیده، تا در آن سوی شکست پاره‌های تباه و در آن سوی سد آینه‌ها جهان آینه‌ای باشد، تا مگر گوشه ابروی تو را ای زیبا در هلال ما به تماشا نشیند. گاهی به سراغ من آی تا از ستارگانت برایم بگویی، تا ستارگانت را در شعرهایم بنشانم و شعرهایم را برایت بخوانم. گاهی به سراغ من آی پیش از آن که بشکنی و بازم آفرینی. این یکی از شعرهایی که من درباره چیزی که قلباً بهش معتقدم سرودم. منتها برویم سر ماجرای خدایی که مورد نظر ماست و ببینیم که چی است. ببینید، خدا یک مفهومه در تمام مذاهب، از قدیمترین مذاهب ریز و درشت در میان ادیان، و همون پروسه‌ای رو طی کرده که در برنامه اول من گفتم انسان تنها بود و در معرض تطاول طبیعت و فشارها خودش رو به آسمان پرتاب کرد، به درون خودش پناه برد و خلاصه معنویتگرا شد و راه اومد. و از همونجا نیز فارغ از اون ظرفی که من همیشه بهش معتقدم، معجزه در معجزه است و هیچ وقت نتونستم تطبیق بدم اون با یک تصادف، با میلیاردها تصادف، این مفهوم به وجود اومد، رسید به دین‌های یک تا پرست و تغییر پیدا کرد، رسید به دینهای ابراهیمی، به دینهای دوگانه انگار، به دینهای خلاصه که چندگانه انگار، مثلا دینهای هند، آیینهای هندی که بعضی وقتا مثلا در یک آیین 100 تا 200 تا 1000 تا خدا وجود داره. باید رفت و تاریخ تمدن ویلدورانتو خوند تا ببینیم که چه خبره. اینا هر کدوم رنگ زمان و مکان خودشون رو گرفتن. مثلا من یه مقایسه‌ای کردم مدت ها قبل میان آیین‌های ایرانی، خدایان ایرانی و خدایانی که در این ور هستن، در سرزمین‌های عربی، آیین‌های سامی مثل یهودیت، مسیحیت و اسلام و نیز فرهنگ‌های پیرامون. قشنگ آدم می‌بینه که هر کدوم تو سرزمین خودشون رویدن و خدای خودشون هم به اصطلاح زائیده شرایط هست. فارغ از مفهوم فلسفی که روش بحث میکنیم، اینها زائیده است. واژه خود خدا در زبان فارسی، الله در زبان عربی و خدا در زبان فارسی به معنی ارباب و پروردگار هست و در زبان فارسی یا پارسی خان خدا، کت خدا و امثال اینها، ناخدا، اینها خلاصه نشانه صاحب بودن و مالک بودن هست که از به اصطلاح مطلقش هم همون کلمه خود خداست. در زبانهای به اصطلاح عربی و عبری نام ها متعدده. حتی در زبان مثلا در آیین یهودیت ما با نام های متعدد روبرویم، مثلا تتراگراماتون یا یهوه، اهیه، اشر اهیه، آدونای، هاشم، آدوشم، بعلی، ال، اله، الواه، الوهیم، الروا و انواع اقسام که از میان اینها 7000 بار کلمه یهوه به صورت تکرار شده تو کتاب مقدس عهد قدیم و جدید
و خودش رو به اصطلاح تثبیت کرده. در کشورهای دیگه هم همینطوره، این مفهوم عام وجود داره. از شمالی ترین کشورها ما بگیریم میبینیم که از فرهنگ خودشون زاده شده، مثلا در نروژ، در اسکاندیناوی ما با یه خدای به نام تور روبرویم که نظم و ترتیب جهان رو برقرار میکنه. نمادهاش هم کمربند قدرت هست، یک جفت دستکش آهنین و پتکی عظیم که نماد رعد و برق هست و قدرت طوفان و باد رو تحت نظارت خودش داره و خدای معروف ویکینگ ها بود و این نام رو افراد میذاشتن روی خودشون، خیابوناشون رو اسم میذاشتن، معابدشون رو بی اسم میذاشتن. و خلاصه این خدا، خدای تور، دارای خشونتی بسیار شدید باور نکردنی بود، ولی با خود ویکینگ ها مهربان و خوب بود و دوستی قابل اعتماد. ویژگی هاش هم ویژگی های خود وایکینگ ها بود، عظیم الجثه بود، ریش قرمزی داشت، بسیار میخورد و مینوشید، فوق‌العاده قوی و شجاع بود، داوری‌هاش عجولانه بود و این خصایص رو ما در خود ویکینگ ها میبینیم. در عربستان هم، حالا از آسمون که ما بیایم به زمین، میبینیم که خصایص خود این منطقه رو، خصایص اجتماعی، خصایص سیاسی، خصایص جغرافیایی رو ما در این خدا میبینیم که حتی تو اسامی، یعنی زاده این سرزمین هست، منتها این خدا به اصطلاح تقلیص شده و فشرده شده و تبدیل شده به یک هویت عجیب غریبی که بعد نشسته در مذهب و مذهب اون رو خلاصه برده به جایی که مورد نظرش است. این چیزیست که به طور عام میشه در مورد مقوله به اصطلاح عام خدا گفت، که باید پرداخت به تک تک اینها. بر کشوری مورد نظر اون باشه باید همونجا بریم به جمله کشوری که مورد نظر ماست، یعنی عربستان اون موقع و محمد. ببخشید، ممنون، شرمنده از اینکه قدری تأخیر شد. اما یه پرسشی وجود داره و اون اینه که خب وقتی راجبه مثلا همین کلمه الله اکبر صحبت میکنه که این کبیرتر است، یعنی بزرگتر است، پس یه بزرگی باید بوده باشد که یک اکبری بعدش بیاید. و آیا مثلا این قبل از محمد هم همین خدا به همین شیوه تعریف می شده؟ امروز خب تلفیق شده، امروز در اثر جنگ ها، در اثر ممارست، مجالست، رفت آمد ها، کوچک شدن ها، همه اینا خب در هم دیگه تنیده شده، در هم بافته شده، یه چیزایی پیدا شده، ولی در گذشته تاریخ چیزی به ما نشان میدهد چه بوده است؟ مثلا قبل از اینکه محمد بیاید مردم در اونجا نمیشه بگیم که همه فقط بت پرست بودن، که برای اینکه ظاهرا آیین های مختلف وجود داشته و به همین دلیل مثلا می اومدن این ماه گفتن ماه محرم است، ماه حرام، در اینجا جنگ نکنید برای اینکه همه بتونن بیان به زیارت خدایشان. خواستم راجع به این داستان قضیه از زبان شما بشنوم. بفهم. خواهش میکنم. ببینید، الله از قبل وجود داشتیم. قبلا هم صحبت کردیم که وقتی که اسم پدر پیامبر اسلام
عبدالله بوده یا بعضی عبدالعزا بوده، این وجود داشته. استاد زرینکوب در کتاب بامداد اسلام صریحا نوشته که الله نام بتی از بت‌های مورد پرستش اعراب بود، منتها این بت بتی بود که بت بت‌ها بود، خدایی بود که خدای خدایان اون موقع بود و بقیه بت‌ها به اون منتسب بودن و قدرتشون از اون کمتر بود. وقتی این ماجرا میاد توی مذهب، خب رنگ دیگه ای به خودش میگیره. الله در دین‌های دیگه هم در اون منطقه وجود داشت، در یهودیت وجود داشت، در خلاصه ادیان دیگه وجود داشت، حتی زبان آرامی کلمه الله به کار رفته. منتها وقتی که ما میریم تو دایره همین جاذبه ها و تاریخ و ول میکنیم و انسان شناسی رو، الله تبدیل میشه به موجود عجیب غریبی که از حیطه جامعه شناسی و مردم شناسی و لغت و اینا بیرون میاد و تبدیل به یک نیروی عظیمی میشه که ما فقط مجبوریم که بپرستیمش. این کلمه الله از دو بخش الف و لام و لام و ه تشکیل شده به اسم به معنی معبود. در زبانهای عبری وجود داره، در زبان آرامی وجود داره، در زبانهای سامی وجود داره، یا خودش وجود داره یا کلمه معادلش، و در مکتب‌های مختلف نحوی و زبانشناسانه روی اون، من جمله مکتب نحوی بصره، روی اون صحبت شده و راجع به دو ریشه خلاصه کلمه اله و الله بحث‌های زیادی کردن. این الله در گذشته سه تا دختر داشت، لات و عزا و یکی دیگه که اسمش الان در ذهنم نیست، و حتی اون آیه خلاصه معروفی که میگن که قرانیقی که شیطان میگن خلاصه نازل کرد و در کار جبرئیل دخالت کرد و این آیه نازل شد که خلاصه با احترام یاد کرد و بعد اون آیه حذف شد، روش بحث این کتاب آیات شیطانی سلمرشدی هم در حقیقت تو پایه روی همین سوار شد و اون جنجال بزرگ و خلاصه ایجاد کرد. در دوره پیش از اسلام الله به خوبی در مکه شناخته شده بود و به عنوان یک خدای ساده و بدوی و معمولی مورد احترام بود، یکی از خدایان مکه بود و در مکه خدای برتر بود، ولی در جاهای دیگه نه. همونطور گفتم لات و منات و سومی هم که یادم اومد عزا، دختران این خدا محسوب میشدن که اللات به اصطلاح در حقیقت مؤنث همون الله هست. مسیحیان قبل از اسلام بارها و بارها در نوشتهاشون از اسلام از الله نام بردن. در انجیل ها این کلمه به کار رفته، الان انجیل های خطی هست از گذشته، مثلا انجیل دیاتسرون به عربی که اصلا به زبان عربی بسم الله الواحد الاب و ابن الروح القدس له المجد دائما، یعنی شبیه قرآن و با بسم الله شروع شده قبل از اسلام. در زبان آشوری نیز همین کلمه الله در حقیقت وجود داره و خلاصه چیز تازه ای نیست. این اومد توی در حقیقت تاریخی که محمد در حقیقت اون بخش رو شروع کرد و بعد تبدیل شد به یک چیز بسیار عجیب و دارای نام‌های متعدد، که این نام‌های متعدد واقعا بررسیش خیلی جالبه. تا 99 تا نام برای خدا ذکر شده که بخش عظیمی از اونها در قرآن هم هست و ویژگی‌های اون رو در این نام‌ها میشه دید، و عرفا معتقدند که یک نام صدومی هم داره که در روز قیامت و موقعی که جهان به پایان برسه اون نام آشکار خواهد شد، و این همون اسم اعظمی که در ادبیات ما در شعر حافظ و سعدی و عرفا و اینا به کار رفته و خلاصه نام صدوم اونه. شما اگر که دقت بکنید خود این نام ها اندرونه رو نشون میده که حالا بعد از این صحبت میکنیم، ولی این خدا در حقیقت ادامه همون خدایی است که، یعنی مختصات همون خدایی رو داره که در ادیان قبلی مخصوصا یهودیت وجود داشت و بعد
منتقل شد به مسیحیت و بعد وارد اسلام شد. تو محتوا اگه ما حرکت بکنیم، تو شکل، خب قضیه روشنش شاید ده ها کتاب نوشته شده، من جمله در کتاب تنکیس و اسنام هشام بدین کلبی که در همون اوایل اندک زمانی پس از 50-60 سال 100 سال پس از محمد نوشته شد، تک تک بت‌ها رو نام برده و اشاره کرده به اسامیشون. در حقیقت تو یک بحث تاریخی اگر ما بخوایم دقت بکنیم و از اون ترس و هراس، نمیدونم، خلاصه لعنت آخوند و شیخ بیایم بیرون، این خدا مختصات تمام اون خدایانی رو که در قبل اون 360 خدایی رو که وجود داشت در درون خودش ذوب کرد و به خودش اختصاص خلاصه داد و تبدیل شد به یک خدای واحد و قهاری که تمام مختصات اونها رو داره. مثلا در قبل، مثلا تو کتابای مقدس مسیحیان، بجز این 360 خلاصه خدا و خدایک هایی که در کعبه وجود داشتن و مورد احترام بودن و بعد تمام اینها رو شکستند و همون روز فتح مکه و از بین بردن و رفتن جای دیگه، هم پیک فرستادن و همه خدایان رو شکستند و در حقیقت محمد تمام عربستان رو به یمن اون ارتش نیرومندی که داشت و شمشیر مجاهدان فی سبیل الله خودش در حقیقت در زیر سایه الله مورد نظر خودش قرار داد، که قبل اشاره کردیم که وحدت این خدا و پیامبر تا حدی است در حقیقت چنان این خدا به پیامبر خودش لطف و محبت داره که در فکر کنم سوره آیه 56 سوره احزاب اون جمله معروف ان الله و ملائکته یصلون علی النبی، یعنی در حقیقت اینجا خیلی جالبه که خدا و تمام فرشتگان درود میگویند به محمد، یعنی تو یک منطق درست اینجا در حقیقت اون تو موضع بالاتری قرار میگیره و بعد دستور میده که چون ما و فرشتگان سلام میگوییم، ای کسانی که ایمان آورده اید درود بگویید بر محمد و خلاصه به راه او بروید و میخون رو پروردگار محکم میکنه. این خدا خداییست که تو قرآن وقتی ما میخونیم و با انجیل مثلا مقایسه میکنیم یا تورات، میبینیم که مثلا همون مختصات رو داره، سر داره، خلاصه رویش را نمیشه دید، مزامیر داوود میگه اون صورت داره، لب داره، زبان داره، دست داره، پا داره، انگشت داره و خلاصه انواع و اقسام اینها را با یک بیان دیگه ما در قرآن هم میبینیم و این چنین در حقیقت الله از گذشته و از مجموع ادیان وارد شد. بله درسته، ولی همطور که اشاره میکنی راجب اسامیش که مثلا 99 اسم دارد و یکی هم اسم اعظم است که هر کسان را بداند ال میشود و بل میشود، این شکل قضیه است، لب و صورت و دهن. محتوایی بریم یه قدری راجع به محتوای این با هم دیگه حرف بزنیم، ببینیم که از نظر محتوایی این چیه، این چیه. خب تو اسمش ارحم الراحمین است، هم رحمان اسمش، هم اسمش رحیمه، هم اسمش قاسم جبار است و بالاخره شقوق مختلف داره، یه چیز ثابتی نیست، یه پدیده چند وچیه. درست. آیا این وقتی که میگیم چند وچی، آیا این در حقیقت میشه اون توش رو نگاه کرد، توش رو هم دید، چجوریه داستان؟ خوشحال میشم در این زمینه بشنوم، ببینم که این از نظر محتوا چه. مثلا همین شما نگاه میکنید رو پرچم داعش اسمش هست، رو پرچم عربستان هست، رو پرچم ایران هست، این اون کدوم خداست که رو پرچم اینا نشسته؟ کدوم وچه این خداست؟ این خدا بالاخره چیه؟ درونش کدام است؟ همین ساده بفرم. دقیقا حرفتون کاملا درسته و من تأکید کنم که اساسا باید رفت روی محتوا و کارکردها، چون ما
روی میز کلام و فلسفه خلاصه ملایان و نواندیشان و نمیدونم فلاسفه اسلامی حرکت نمی کنیم. اونجا داستان چیزی دیگر میشه. ساعتها بحث کرد که این الله چه بود، میدونم چه کرد، به چه دلیل کرد، مثل بحثی که این انسان فاضل و دانشمند آقای سروش میکرد. من فیلمشو دیدم، میگفت که مثلا درباره همین کشتار فکر کنم بنی قریظه بود، میگفت که این اسنادش وجود نداره، اولین سندی که وجود داره قبل از بعد از یک قرنه، و اگر ما میخوایم اینو بپذیریم خب پس معجزات هم بپذیرید دیگه، چون اونا هم نوشتن که آقا کلی پیغمبر معجزه کرد. آقای سروش معتقد معجزه‌ای وجود نداره و اینها رو جعل کردن، ولی در اینا نفی میکنه. باید گفت ببینید معجزات یک چیزهایی است که به صراحت تو حیطه تاریخ که قرار نداره، که خیالات انسان‌های آخونداست، ولی کشتار بنی قریظه بر میز تاریخ قرار داره و میشه بررسیش کرد، محتواشو دید. و اولین کتابی هم که نوشته شده 100 سال بعد نبوده، بلکه کتاب سیره رسول الله بوده، مال ابن اسحاق که پدرش از مجاهدان زمان محمد بوده و خودش هم 40 سال پس از محمد به دنیا اومد و دقیق چون این پیامبر بوده همه چی رو نوشتن، حتی توف کردن محمد رو در کوچه های مدینه نوشتن که موقعی توف میکرد بعضی ها مثلا میلیسیدن به خاطر اینکه فکر میکردن توف محمد رو هر کسی بلیسه به بهش خواهد رفت. ما هم اینجا روی تاریخ و زمینه تاریخ و میز تاریخ و اساس محتوا حرکت میکنیم. همونطور که شما گفتید اسمی الله هم روی پرچم ایران هست، هم روی پرچم عربستان هست، هم چنین روی پرچم داعش هست و برخی دیگه از کشورها، و نیز بالای آرم سازمان مجاهدین خلق فضل الله المجاهدین علی القاعدین اجرا عظیما. هر کدومشون هم راهی میرن، داعش سر آدمو میبره و زن و بچه مردمو میفروشه، اونور در عربستان یک حکومت قدرتمندی داره با میلیاردها ثروت و اون قوانینی که داره خب یه جور دیگه برخورد میکنه، پاکستان یه جور دیگه و مجاهدین یه جور دیگه. بگذارم از اینکه من همینجا تاکید بکنم مجاهد خلق وقتی تو منطق بریم مطلقاً وجود تاریخی نداره. ما مجاهد فی سبیل الله داریم. مجاهد خلق یه ترکیبی است که با نیت خیر ساخته شد و مجاهدی رو که فی سبیل الله، چون جهاد یه امر مذهبی است و نمونه‌هاش من گفتم چه کسانی بودن. علی ابن ابی طالب بود که در فرمانبری محمد در کشتار کافران و مرتدان خم به ابرو نمی آورد و امثال کسانی که مالکان نویره رو کشتن. حالا از این بحث بگذاریم که خودش بحثی است که میشه رفت رو این ترم صحبت کرد که چی هست. چطور اینو بشنید؟ کی هست این؟ آیا بر پایه قرآن و حدیث و ملا و منبر بشناسیم؟ بر پایه اعتقادات توده های عوام مردم بشناسیم، مادر بزرگ های خودمون، یا چیز دیگه؟ ولی اعتقاد من اینه که بر پایه الله یه محتوایی داره، الله یک شکلی که در درون این از یک محتوای عظیمی پر شده، بر روی میز تاریخ باید این محتوا رو ما آشکار بکنیم. و همینجا من بگم که فقط پیامبر نیست که به معراج رفت، بر پایه خرد و تاریخ ما هم نیز میتونیم به معراج تاریخ بریم و نزدیک نزدیک بشیم به الله و بشناسیم اللهی که بر سردر کتابش نوشته بسم الله الرحمن الرحیم، به نام خدایی که بخشنده و مهربان است، ولی جهنمش با هیچ شکنجگاهی قابل مقایسه نیست. و همینجا آدم متناقض میشه. همونطوری گفتم محتوا، وقتی محتوا رو من این خدا در آفاق عربستان و بر اساس فرهنگ ادیان توحیدی و فرهنگ سامی و فرهنگ اون مناطق زاده شد، اکثر خصوصیات مردان جنگاور و شجاع عرب و اسطوره‌های عرب رو در خودش داره. این خدا
خدایی است کاملا در خدمت پیامبر. قبلا در بحر بررسی همسران پیامبر اسلام من گفتم که هر وقت لازم بود جبرائیل حاضر به یراق بود و نازل می شد و با پیام که کفار رو باید کشت، با یهودیان قبلا جنگ نبود، از این به بعد بکشید، میتونی ازدواج بکنی، میتونی زنانی رو که ما مملکت ایمان ما هستن در جنگ گرفتید ازشون استفاده بکنید. و همین خدا همونطوری گفتم ان الله و ملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه و سلموا تسلیما. 56 احزاب. محمد از زمین درود نمیفرسته، خداست که از آسمان با تمام ملائکه درود میفرسته و بیانیه و یک خلاصه دستور میده که ای کسانی که ایمان آورده اید درود به او بگویید و سلام بگویید و تسلیم مطلق او باشید. این الله. میخوایم بریم به محتوا. ببینید رابطه این الله از عرفان، از به اصطلاح منبرهای زیبای ملایان خوشفکر و بعضی وقتا خوشقلب بیان بیرون، از تلقیهای روشنگران مذهبی، کسانی که میخوان رفرم ایجاد کنن بیان بیرون. ببینید رابطه او با بنده رابطه عبد و مولاست. عبد یعنی برده و مولا یعنی سرور. در حقیقت وقتی ما میشیم عبد، ببینید عبادت، عبادت عبودیت یعنی اظهار دائم بندگی کردن. بنابراین همینجا من با یک برداشت خودم دارم میگم افسانه آزادی انسان و رها کردنش از بهشت که اسطوره بسیار زیبایی است، به هیچ وجه این دستگاه نمیگنجه. برای اینکه هیچ بردهداری برده خودش رو آزاد نمیکنه، تمام دستگاه قضایی پیرامون داریم روی میز تاریخ صحبت میکنیم، تعارف رو بگذاریم کنار و هر اتفاقی میخواد از نظر فلسفی بیفته بنده پذیرا هستم، برای اینکه باید رفت جلو. دستگاه قضایی و سیاسی این خدایی که رابطه برده و بردهدار رو داره و بندگانش همه عبد اون هستن، آزادی وجود نداره، پیرامون این دستگاه ساخته شده. یعنی اگر عبد باشی، اگر عبادت بکنی، اگر مثل حضرت سجاد سالیان دراز سر بر سجده بگذاری و ناله بکنی، اگر مثل علی ابن ابی طالب خلاصه پشتت بلرزه با همه معصومیتت، راه به سوی بهشت، و اگر شورش بکنی، اگر عصیان بکنی، اگر سوال بکنی، جهنم آماده است و این تعادل رو برقرار میکنه. و البته این وسط برای کسانی که به قول معروف نمیکشن، با اصطلاح سیاسی امروز کسانی که بریدند از خلاصه شورش، راه توبه رو برای بردگان سرفکنده باز گذاشته و که برگردند در دو سوی بارگاه حضرتش که در به فرموده اون ماجرای معراج در آسمان هفتم اصلا محمد رفت به دیدار اون، در دو سوی این بارگاه خلاصه دو ستون جهنم و بهشت در حال یکی زبان کشیدن و یکی عط پراکندن و نگهبانان قدرتون. همینجا من این نکته رو بگم. ببینید تو همین دستگاهست که وقتی که طرف نمیتونه بیاد بیرون، اینجا خواهش میکنم توجه بکنید، نکته بسیار مهم، اگه کسانی بتونن این رو رد کنند برای من، من خیلی خوشحال میشم. عرفان تو همین نقطه زاده میشه. یعنی کسانی که این خشونت، این قدرت طلبی، این در حقیقت مولایی رو که کل جهان باید عبد اون باشن و تسلیم، یه رو رفرم ایجاد کردن. یعنی گفتن که آقا خواستن که این رو تبدیل به عشق بکنن ترسو، ولی شدنی نیست. شما نگاه بکنید تو یک دستگاهی که از مذهب اومدیم بیرون، از کادرش که آقا باید و نباید، جایز است و جایز نیست، حرام است و غیر حرام، ایشون روزی 17 بار باید در مقابل این مولای جهان خم شد و سر بر آستان ناتون مطمئن باشه. سوال من اینه چرا؟ رابطه من با کسی که
دوستش دارم عشق، نه وحشت و نه عبودیت. زنی رو که آدم دوست داره، مردی رو که آدم دوست داره که سر نمیذاره که به رو زمین که راضیش بکنه. محبت است که رابطه است. همین کاری که عرفا خواستند بکنند، ولی توجه باید داشته باشند که این دستگاه وقتی تهش بریم خیالات ماست. برای اینکه پایه‌های این شریعت به قدری مستحکم بنا شده که نمیشه. من به یکی از دوستانم میگفتم، میگفتم ته عرفان، ته مولانا، ته سنایی، ته اندیشه عطار، اینا انسانهای بسیار بزرگ و قابل احترام و فرهنگسازان ما هستند، ولی بر چه چیزی استواره؟ بر همین کتاب آسمانی، بر خدایی که انسانها رو مثل خلاصه هیزم در جهنم خودش میسوزونه، سرکوب میکنه، که ما شاهد نیستیم که هیچ قدرت مداری در تاریخ چنین خلاصه رابطه ای رو اون هم با کسانی که خودش خلق کرده داشته باشه. در تاریخ از آغاز تا پایان او مولاست و بقیه عبد. رحمان هست ولی نه برای شورشیان، بلکه برای عبدها و بردگان گوش به فرمان. ایشون ویژگی های خیلی جالبی داره. مکر هم میکنه، خداییست ماکر، سوره آل عمران آیه 54 و 55 که خودش صریحا میگه که مکر کردید و خداوند نیز مکر کرد و خداوند بهترین مکاران است، بهترین کسانی که میتونه مکر رو تزویر و حقه بازی بکنه. و ایشون باز تو سوره انفال مثلا میگه که من تعداد نیروهای دشمن رو در جنگ بعد به تو عمدن کم گفتم، کم نشون دادم تا نترسید. یعنی واقعیت رو نمیگه، لازم باشه دروغ میگه. این خلاصه مختصات ما وقتی کنار همدیگه میذاریم، یک سیمایی واقعا میبینیم که وقتی ما مثلا مقایسه بکنیم، شما نگاه بکنید، فارغ از اینکه ما مذهبی باشیم یا مذهبی نباشیم، در اینجا آتش نماد جباریت و سوزاندن انسان‌هایی است که خود پروردگار خلق کرده و رحمانیت و رحیمیتی اگر هست در رابطه با گناهکاران هست و در رابطه با خطاکاران هست، نه بعد در رابطه با کسانی که خطا نکردند. ولی این آتش نماد وحشت اینجا. حالا ما میریم بدون اینکه ما تایید بکنیم و بگیم که آیین زرتشت مثلا، چون نزدیکترین آیین به ماست، آیینی است که ما دین ما بود 1400 سال در شکل‌های مختلف خودش تا اسلام به ایران اومد. آتش در دین زرتشت نماد ارتباط خدا و انسان است. آتش پسر اهورامزدا و تجسم حضور اوست. در اسطوره‌های ایرانی اون مانع از دست یافتن ضحاک به فر ایزدی است. آتش در هیئت صاعقه بر هیولای خشکسالی میتازد تا باران ببارد و زمین سبز شود. یا مثلا این دستگاه رو ما مقایسه بکنیم با مثلا هفت امشاسپند آیین زرتشت. درست، دقیق. سپند مینو، روح آفرینندگی اهورامزدا، عشه آراستی، اردیبهشت، نماینده قانون ایزدی و نظم اخلاقی در جهان، مانع شکنجه و آزار بیش از حد دیوان و بدکاران می شود. ببینید ما کلاه بزرگی سرمون رفته. تعارف بذاریم کنار، مغان زرتشتی هم امثال کرتیر جنایت بسیار کردند. وقتی که یک ایدئولوژی، یک جهانبینی در دیواره نظام حکومتی به کار گرفته میشه، بهترین اندیشه ها تبدیل میشه به دستگاه سرکوب و شد. ولی وقتی ما به پایه ها مراجعه میکنیم، به اصل قضیه، میخوایم ببینیم چیه، ما چیز بهتری داشتیم. این تحفه نتنزی که برداشتن با حمله به ایران و کشتار مردم آوردند، در مقابل اون آینی که ایرانیان داشتن بدون تعارف سن نار ارزش نداره. ما سپند مینو یا روح آفرینندگی اهورامزدا رو داشتیم، تبدیل شد به مالک دوزخ و بهش و جنهایی که چشم ندارند و آدم رو اونجا میسوزونند. اندیشه نیک بهمن رو داشتیم که پاسدار حیوانات و مشاور خدا بود. او هر روز گزارش از کردار، گفتار و اندیشه مردمان می آورد و نشان می داد که از طریق اندیشه نیک میشه به خدا رسید. و همینطور بریم تا آخر. شما نگاه بکنید،
در ایران 12 جشن بزرگ ما داریم با 10 جشن کوچیک. این 12 جشن هر کدوم نمایندشون یا یک خداست و یا یک فرشته‌ای که خلاصه سرشار طراوت و زیبایی و خلاصه از این بساط سرکوب و نمیدونم وحشت و واقعا سادیسم، شوخی که نداریم که، سادیسم. ما یک عمر تعارف کردیم، سر خودمون رو شیره مالیدیم، 1400 سالی همش آخوند حقباز پدرسوخته اومدن هر کار دلشون خواست کردن، هر جنایتی در کنار قدرت حاکم، و چیزی رو به ما قبولوندن که ما به خاطر وحشت روانی مطلقاً جرأت حتی اندیشیدن و از دست ندادیم. ان الذين كفروا بآياتنا سوف نصلبهم نارا، آنان را که با آیات ما کافر شدند به آتش خواهیم افکند، هرگاه پوست تنشان بپزد پوستی دیگرشان دهیم تا عذاب خدا را بچشند. خدا پیروزمند و حکیم است. این خداست، این آیه است. همینجا من به نواندیشان و اصحابی میگم اول به اینا پاسخ بدید، علم کلام رها کنید که آقا فلان کس گفت یا نگفت. نخستین کار این دستگاه سادیسمی شکنجه رو از طرف الله و پروردگار چطوری شما میخواید توجیه بکنید؟ با این دستگاه ترس. بزرگترین عوامل این پروردگار نخست ترس و وحشت و دومیش عبد کردن و بنده کردن و درود بر اون اسطوره آدم. اگر یک پیامبر باشه که خلاصه قابل ستایش باشه، اوست که در آغاز شورید. میگن اسطوره ها رگ پرخون واقعیتند. همون اول نشون داد که عبد نیست و قبول نکرد، ولی در طول تاریخ متاسفانه این غلطید و غلطید و غلطید تا رسید به دوره ما که ما بشینیم با صدا آقای سعید طوسی و عبدالباسط در حالی که غرق نور ایمانیم بشنویم که بگو این سخن حق از جانب پروردگار شماست، هر که بخواهد ایمان بیاورد و هر که بخواهد کافر شود. باری کلا به این آزاداندیشی که اجازه میده هر کی میخواد ایمان بیاره، هر کی بخواهد کافر شود. آتا تناقض ببینید. آیه بعد، ما برای کافران آتشی که دود آن همه را در بر میگیرد آماده کرده ایم و چون به استغاثه آب خواهند از آبی چون مس گداخته که از حرارتش چهره ها کباب می شود بخورانندشان. چه آب بدی. من اینجا میگم درود بر ماموران ساواک شاه. من اشتباه کردم، با چنین ایدئولوژی رفتم به جنگ شاه. بهشت بود زندان های شاه پهلوی. کسی به ما آب جوشان نمی خوروند، یه شلاقی بود و شکنجه و کسانی هم که مسلح بودن اعدام میکردن. ولی ما با این اندیشه علیه دستگاه سلطنت جنگیدیم و نماینده این الله هم اکنون بر ما حاکمه در هیئت جناب خمینی و خامنه ای. و آنگاه که قلها را به گردنشان اندازند و با زنجیرها بکشندشان در آب جوشان، سپس در آتش افروخته شوند، آنگاه به آنها گفته شود ای شریکانی که برای خدا میپنداشتید کجا هستید؟ این جناب الله. سوره اعراف آیه 179. برای جهنم بسیاری از جن و انس را بیافریدیم، ایشان را دلهایی است که بدان نمیفهمند و چشمهایی است که بدان. با این ایدئولوژی، با این ایدئولوژی سازمان مجاهدین در حرکت میکنه. مشکل سیاسی فقط نیست. امیدوارم آقای رجوی زنده باشه. شما با این تفکر در حرکت میکنی، با تفکری که هزار بار گندیتر از تفکر شاهه. کجا شاه این چیزا رو میگفت؟ کجا شما حق داشتی با این اندیشه بجنگی و 100,000 جوان دنبال خودت را بندازی؟ به کجا بردی؟ ان جهنم کانت مرصادن. برای خامنه ای، برای خمینی، این خدا، این الله خدایی کاملا منطقی. برای اینکه با این خدا، با اندیشه این خدا، با کتاب این خدا، جیب ها پر، کاخ ها سرشار زیبایی و شور، ارتش آماده به فرمان، همه چیز در اختیارشون گذاشته این پروردگار و من جمله اجازه داده بکشند و تجاوز کنند و هر بلایی میخوان به سر این ملت بیارند. و این خدای بنده نمیتونه باشه. من 30 سال قبل به صورت خیلی نازک و ظریف به این فکر افتادم که چطور با خدای واحد و پیامبر واحد و کتاب واحد و امامان واحد ما و خمینی داریم میجنگیم. یه تضادی است و 30 سال طول کشید که فهمیدم بابک خرمدین هرگز با ایدئولوژی مشترک با خلفای عباسی نجنگید و
و استاسیس نجنگید، تمام اینا با ایدئولوژی مخالف با این ایدئولوژی، اهورامزدا بود در مقابل الله، زرتوش بود در مقابل محمد و در تاریخ ایران موندند. و همینطور که بیایم جلو در به بارگاه این بزرگوار، حالا آخوندار رو برید تو دم دستگاهشون، یک خروار اسم، اسماء جمالی که زیبایی های این پروردگار نشون میده، 55 نام که رحمت داره، اسماء جلالی 22 نام برای کوبیدن و نابود کردن حریف، اسماء مشترکی که هم میکوبه هم مهربانی میکنه 22 تا. بعد فهرست سرگیجه میگیری. شما نگاه بکنید، الله، اله، واحد، احد، صمد، اول، آخر، شنوا، بینا، سمیع، بصیر، قدیر، قاهر، الاعلا، که وقتی که یکی از این آیات قرآن است که اینا ردیف کرده خیلی هاشو، واقعا آدم لذت میبرد وقتی نمیفهمید داستان چیه، ولی الان که میفهمه این دم و دستگاه رو میفهمه آقا محتوا مسخره است، محتوا جنایتکارانه است. تا کی میخوایم ما بازی بکنیم؟ تا کی میخوایم آقا با نمیدونم نواندیشی مذهبی بدون تعارف با عرفانی که به اینجا وصل میشه؟ من بس صحبت خواهم کرد، عرفانی که تا شما با توضیح بدید. من به عرفا واقعا احترام میذارم، خودم ده ها غزل عارفانه دارم و لذت میبرم، ولی تو یک دستگاه منطقی ته این عرفان به کجا وصله؟ به این آیات وصله؟ و به قول معروف سبیل خدا رو با نمیدونم خلاصه رقص و دیوانه شو و عاشقا نمیدونم و شعر و موسیقی ما میخوایم چرب بکنیم، چرب نخواهد شد، برای اینکه آیه سر جاشون وایساده، ما تکلیف خودمون روشن بکنیم. آقای یغمایی یه داستان اینجا وجود داره، ببخشید کلامتو قطع می‌کنم. ما چه باور کنیم چه باور نکنیم، چه این خدای محمد رو بپذیریم چه نپذیریم، چه فوش خوار مادر بهش بدیم، چه به قول شما 17 دفعه سجده کنیم در مقابلش، یه واقعیت وجود داره و اون این تأثیر این در حقیقت فرهنگ که بالاخره تو جامعه اثر گذاشته، تو تاریخ ردشو میشه ببینی، به همین وسیله سر ماها رو کلا گذاشتن. این نه فقط در آیین اسلام، در اون یکی هم هست، اونجایی که اشاره میکنی به این ماجرای نمیدونم خدا، همین مرد جانی جنایتکاری به نام نمیدونم یوسف فروتن اسمش هر چی هست، همین که مقالهشو گذاشتم تو بخش مقالات، دوستان خواهش میکنم این بخش مقالات رو جدی بگیرید، برید مقالات رو بخونید، بالاخره اینا کار میبره، پیدا کردن مطلب، قرار دادنش تو سایت و اینا، ما کار میکنم حالا، ولی از شما خواهش میکنم برید بخونید. یه جایی داره تعریف میکنه از برخوردش ظاهرا با خواهر مسعود رجوی، داره دروغ میگه که ایرج مستاقی نازنین دیروز برای ما تعریف کرد که اصلا اون یه حکم 3 ساله داشت و حکمش هم تموم شده بود، بعد آزاد میشد ولی بعدا اینا اعدامش کردن، و این به دروغ میگه که این حکمش اعدام بوده. ببین اینجا خودش تعریف میکنه، در ادامه به او گفتم که ما در آموزه های اسلام منطقی داریم که میگوید منافق با آتشی میسوزد که نه شعله دارد و نه تمام میشود. شما اینو برای من تعریف کن، آتشی که نه شعله داره نه تموم میشه. نمیدونم چه آتش بدون شعله معنیش چیه، نمیفهمم، اسمش آتش نیست و این هنوز نمیدونم، ولی مقصودم به این نیست، مقصودم به اینه که این هست، حیه، حضور داره تو رگ و پوست و گوشت و استخون ما هست. اما واقعا مشکل اصلی کجاست؟ آیا مشکل در خداست؟ مشکل در انسانه؟ مشکل در فهم انسان از خدا؟ مشکل در چیه؟ و این که نگاه میکنی میبینی که جوامعی که مذهبی هن، شما تو همین اروپا، تو همین اروپا نگاه بکن، مقایسه کن، مثلا ایتالیا رو مقایسه کنیم با همسایش، نمیگم بریم بالا، نمیگم سوئد و نروژ و فنلاند رو صحبت نمیکنم، بریم همین بغلس سوئیس،
بری اون بغلش آلمان، بری اون بغلش فرانسه. خب شما نگاه میکنیم نیکی یه ذره عقب افتاده تر از اون ممالک دیگه است، به خاطر اینکه آغشته است، آلوده است به این مذهب، به این خرافه. شما کشورهای خاورمیانه رو نگاه بکنی، کشورهای آمریکای جنوبی رو نگاه بکنی، آفریقا رو نگاه بکنی، هر جایی که دنبال میکنی ما به این موضوع میرسیم که آقا هر چی مذهبی تر مشکل تر، گرفتارتر. این دعوای بین خدا و انسان، این از کجاست؟ این آیا فکر میکنی این عقب افتادگی ریشه در، چون بالاخره جغرافیا مؤثره، یعنی مردمانی که در صحرا زندگی میکنن، مردمانی که در باتلاق، آقای دکتر ودی یادش بخیر براش آرزوی سلامت بکنم، تعریف میکنه مردمانی که در باتلاق زندگی میکنن، مردم اروپا رو مردم باتلاق نشین مینامد. خب اینا تلاش کردن، کوشش کردن و موفق شدن، ولی مردمان صحرانشین نگاه کن هر روز داستان دارن. آیا واقعا مشکل رو میشه در این پدیده خلاصه کرد؟ یعنی در موقعیت جغرافیای عقب افتادگی رو فقط مختص به جغرافیا دونست؟ اگه این گونه باشه پس چرا آمریکای پهناور که همه گونه اقلیم درش وجود داره، میشه به آلاسکا بری که قطب شماله، میتونی به صحرای نوادا بری که گرمترین نقطه کره زمینه، دد ولی بهش میگه، همیشه درجه حرارت اونجا 40-50 درجه است، زمستون تابستون هم نداره، همیشه داغه، ولی یه مملکت موفقه. این در کجاست؟ در خداست، در دینه، در سرزمینه، در استعمار، در چیه؟ و نقش آخون این وسط کدام است؟ خوشحال میشم راجب این اگه بشه قدی حرف بزنیم، ببینیم که نگاه شما به این دار، چون این بالاخره این خدای هست، ما نمیتونیم اینو بیرونش کنیم. تا وقتی که فقر هست، تا وقتی که فلاکت هست، تا وقتی که درماندگی هست، تا وقتی لاعلاجی هست، مریضی هست، خدا هم هست، بالاخره باید به یه نیروی غیبی پناه ببره که خودش رو تسکین بده. راه دیگه هم براش وجود نداره. همه آدم ها در شرایط درماندگی تلاش میکنن که دست بندازن خودشونو به یه چیزی آویزون کنن، یه وهمی. مشکل رو در چی میبینی؟ این دعوا رو در کجا پایش رو میبینی؟ خوشحال میشم بشنوم، بفهم. ببینید مسئله خدا و لا خدا قبلن هم من گفتم هم شما گفتید باقی میمونه تا این زمین باقی است. مطمئن باشید یک عده اعتقاد خواهند داشت، یک عده بی اعتقاد خواهند بود و این زمین یک موزاییک رنگینی از اعتقادات و عقایده که میتونه به حیات خودش ادامه بده. مشکل در کشورهای مثلا آمریکا، فرانسه، اینها با اینکه مردم مذهبی هستند ولی زمینه زندگی مادی و رشد خودشون رو از چسب مذهب تا حد زیادی رها کردن، مذهب تبدیل شده به این مسئله شخصی. ببینید مشکلات زیاده. من اون یکی دوتاش، مخصوصا یکیش که فکر منو مدتها به خودش مشغول کرده بود اشاره میکنم. اولیش اینه که این پرورد، گفتیم که زمینه هستی واقعا معجزه است. این بشقابی که ما توی زندگی میکنیم علارغم جنایتها و خیانتها و جنگ و خونریزی ها واقعا یک معجزه بیکران است، نه تنها زمین بلکه پیرامون. این پروردگاری که مذاهب معرفی میکنند به قواره این جهان نیست، یعنی بیشتر یک انسان، یک قلدر، یک گردن کلفتی است که فرستاده شده با آسمون و ادعا میکنه که من این جهان رو آفریدم. و بعد تو برنامه قبل من اشاره کردم، ولی اشاراتش واقعا مضحکی آخونده، یک جبار، یک کسی است که تو غذا خوردن دخالت میکنه، تو نمیدونم خوابیدن آدم، تو بچه درست کرد، تو همه چی، که بحث جداگانه. ولی مشکل این نیست. ببینید مشکل اینه که وقتی ما به این خدا مثل ایران معتقدیم یا مثل عربستان یا کشورهای مذهبی، تضاد، ببینید دقت بکنید اینجاست، انسان موجودی است متحرک، فیکس نیست. اگر که
مثلا یک کتاب آسمانی برای گاو یا میمون نازل شده بود که ایها مثلا میمون ها شما موز بخورید و بر درخت ها بالا بروید و شاد باشید که پروردگارتان بخشنده است، هیچ تضادی پیش نمی اومد، برای اینکه میمون فیکسه. حرکت میمون از ده ها هزار سال قبل که روی درخت مشغول موز خوردن بوده، همون کارهایی رو تکرار میکنه که امروز هم تکرار میکنه. بنابراین به فرض اگر یک پیغمبر یک خدایی داشتن، دوچار تضاد با میمون ها نمیشد، میمون ها دوچار تضاد با اون نمیشدن، زیرا اون قوانین رو معرفی میکرد و میمون ها هم گوش میکردن. ولی انسان از همون آغاز موجودی است که فیکس نیست برخلاف خدا. تمام خدایان و قوانینشون فیکس و ثابتن. اروپایی ها موفق شدن یه رفرم بکنن، خودشون نجات بدن. ولی جدال اصلی بین خدایی است که متحرک نیست و بین انسانی است چالشگر که قوانین دیالکتیک، تغییر و تاثیر متقابل و تضاد و جهش لحظه به لحظه نگیشو پر کرده. انسانی که یه روزی اخلاقش این بود که با چماق بکوبه تو سر یک هم نوع خودش بکشه، به جای رسیده که به خاطر قتل یک گربه تو کالیفرنیا قاضی 16 سال محکوم میکنه قاتل رو که گربه رو میکشته. یعنی اخلاق دیگه شده. انسانی که آب میخورد، لجن میخورد، رفت انگور درست کرد، شراب خورد. انسانی که پیاده را میرفت، سوار الاغ شد، بعد اسب شد، بعد دو چرخه، بعد هواپیما، الان میره به کرات آسمانی. شما نگاه کنید، با یک بشری روبرو هستید که هر لحظه در حال نو شدن، در کنار یک خدای کهنه‌ای که از وقتی زاده شده کوچکترین تغییر نکرده. به نظر من جدال وحشتناک و اصلی و منبع مشکلات فلسفی و اجتماعی کشورهای ما این هست از نظر مذهب. برای اینکه شما نگاه کنید، بعض جغرافیایی هست اشکال نداره، میتونست یه اللهی به وجود بیاد که اقلا متحرک باشه مثل انسان، ولی الله تکون نخورده که. شما قوانین کتابش میگن یک آیش پس و پیش نمیشه. بعد مسئله زن هست، مسئله آزادی هست، مسئله اندیشه هست، مسئله خورد و خوراک هست، مسئله اخلاق انسانی است. اینها و مجموعه اینها در صحنه جدالی که از روز اول شروع شد، من اسطوره آدم نام بردم، اسطوره بسیار زیبایی است. ببینید، میگن که آقا گفت نخور، اون خورد. برای اینکه این آدم از همون روز اول، فرض کنید اسطوره واقعیه، انسان که بر اساس نوشته‌های کتاب مقدس از زمان حضرت آدم تا الان فقط 7000 ساله، در حالی که تمدن مصر 9000 ساله. یعنی دستگاه کتب مذهبی من نمیدونم چطوری این تناقض رو حل میکنن. فرض کنید که حضرت آدم 7000 سال قبل در بهشت بود، و ایشون همون روز اول وقتی خرد پیدا کرد، وقتی اندیشهش از میمون دور شد، شروع کرد به تحرک، شروع کرد به حرکت. همون لحظه پروردگار فیکس بیرونش کرد. به نظر من زیباترین شورشی که ما داریم همون شورش، باید افتخار بکنیم اگر یک پیغمبر باشه که مورد احترام من باشه، همون جد اولیه اسطوره آدم و حواس که گوش نکردند و خودشون رو از عبد بودن و برده بودن نجات دادن و اومدن بیرون. این تضاد اصلی. حالا این تضاد راه حل‌های مختلف داره. یه موقع سکولاریزمه، یه موقع از ما میرم به طرف عرفان. ببینید، عرفان من صحبت کردم، تعارف بذاریم کنار، عرفان ناشی از وحدت انسان با خدا نیست، ناشی از تضاد انسان با خداست، حاصل تناقضه، کوشش برای حل این مشکل توسط عارفان خوب ما. یه خدایی رو که آدم میسوزونه، آدم میکشه، کافر میکشه، مرتد میکشه، با هیچ دیکتاتوری قابل مقایسه نیست، میخوان اینا رامش بکنن. ای رستخیز ناگهان، ای رحمت بی منتها، ای آتشی افروخته در بیشه اندیشه های مولانا یا اول هر کتاب شاعری. این شاعران ما قبلا هم گفتم نواندیشان ما بودن دیگه، 14 قرن دارن برای حل این مشکل زور میزنن که این الله رو رام کردن، الله سرکش، ایشون رو که فیکس و متحرکه، به ضرب شعر، به ضرب عرفان، به ضرب هزار چیز اینو نرمش بکنن. در این راه گاهی میگه آقا دیوانه کن، دیوانه شو، دیوانه شو. گاهی به رقص در میاد، گاهی میگه خرد و نفی کن، گاهی میگه که تمام اینا بازآفرینی دوباره خداست، داستان عرفان، وگرنه خدا مختصاتش در کتاب الهی و مقدس کاملا ثبت شده. تا
تمام تلاش عرفان بدون تعارف به نظر من از مولانا گرفته تا سعدی تا خواجه عبدالله انصاری تا سنایی تا عطار برای آفرینش یه خدایی که بشه باش حرف زد، با اون خدا که نمیشه صحبت کرد که، در جا آدم میذاره جهنم و میسوزونه. ولی به نظر من عرفان وجود داره، من معتقدم که جهان اصلا روح عارفانه داره، زیباست، ولی عارف واقعی کسی است که شناسنامه جعلی رو، جعلی این خدا رو ازش بگیره پاره کنه، بگه آقا جان ببین با شجاعت بودن عارفان این تیپی، مثلا منصور حلاج تو ابعاد اینا همه ای چیزاش که وقتی میگه که نیستن در جبه هم غیر از خدا، من خودم خدام و این وحدت وجود که بالاترین به نظر من وجه عرفانی که رسیدن، خیلی چیز جالبی است. برای اینکه میگه آقا جهان خداست، منم خودم، باز شناسنامه جعلی رو از این گرفت، یقش رو گرفت، بگه آقا جان تو خدا نیستی، تو اصلا شایسته مقام خدایی، تو یه جنایتکاری هستی که اگر که بیای الان تو پاریس لندن تو همین دنیای آلوده ما دستگیرت خواهند کرد به جرم آدم سوزی، به جرم آدم کشی، به جرم این که انسان ها آزاداندیشی که قبول ندارن تو رو میرزی جهنم، کافر میگیری. اینو باز شناسنامش عارف پاره کنه، بندازه تو آتش و به سوی خدایی بره که شایسته انسانی است که دائم در حال حرکت و تحول و اصلا در درونش اگر ما نگاه بکنیم قوانین دیالکتیک لحظه به لحظه در حال حرکته، لحظه به لحظه قوانین اجتماعی داره عوض میشه، اقتصادی عوض میشه. ببین تضاد اصلی ما اینجاست و این رفرمی که تو اروپا شد، این تضاد موفق شدن تا حد زیادی حل بکنن، ولی نواندیشان ما به هیچ وجه نمیرن به حل این تضاد، به هیچ وجه نزدیک نمیشن بهش، که فقط سعی میکنن رنگش بکنن دوباره و باز تولید یک همون جناب خدای فیکس و با احترامات فاقد ده شای احترام این خدا نباید گذاشت، شجاعانه باید مقابلش وایساد. مثل اون نمیدونم کدوم عارف بود که حد زیادی رفت بالا، گفت خواهم چون جهنم در بخیش گشاید و کسان را به جهنم برند، بر فراز جهنم بیستم و به جای هر انسانی که خواهند به جهنم اندازند خود را به جهنم در افکنند. عاجز شده بود، اینو باید گذاشت کنار. اقلا من بحثم صد روشنفکریه، مردم رو بنده سجاده مادر بزرگ من الان هم با احترام اگر زنده بود پهن میکردم، یا کسی بیاد به خونه من یه انسان عادی و عامی که من کاری با خودش ندارم. ببینید بحث تو حیطه فلسفی روشنفکریه، این خود رو با تکفیش روشن کرد، باید پا رو روی اسطوره شورش آدم سفت کرد. بعد خطر اصلی دیگه اینه که وقتی ما این خدای فیکس رو قبول داریم، نه تنها شناخت ما رو، شناخت ملت ما رو فلج میکنه و فلج کرده به نظر من، بلکه این خدا خودشو باز تولید میکنه. وقتی ما اعتقاد داریم بهش، لاجوردی خواهد ساخت نهایتاً، این رنگ های مجاهدی و غیر مجاهدی کنار خواهد رفت، برای اینکه در اندرونش این جلاد و جنایتکاره، باز تولید میکنه، انسان ها رو با قامت خودش میسازه، لاجوردی میسازه، شکنجهگر میسازه، مسلمان عقب مانده میسازه. توجه بکنید که من دوباره توجهتون رو اون حرف طلایی گورکی جلب میکنم که تو فکر کنم نخستین یا دومین کنگره ای که نویسندگان و شاعران جوان شوروی جمع شده بودند پس از انقلاب اکتبر، خطاب به نویسندگان گفت که پرسوناژ های تولید نکنید که جنایتکار تولید بکنند. برای اینکه ژان والژان مثلا ویکتور هوگو از وقتی که خلق شده، هزاران ژان والژان خلق کرده انسان را نیکوکار، ولی شما وقتی که یک جنایتکار تولید میکنید، یک متجاوزی که به زن تجاوز میکنه و فرار میکنه از قانون و لذت میبره، این باز تولید میشه. ببینید توجه داشته باشیم، این الله باز تولید میشه. وقتی که من معتقدم بهش، من راحت تو اوین خدمت خواهم کرد. همین حرفی که شما زدید، خواهر مظلوم مسعود رجوی رو وعده میده به آتشی که نه شعله داره و نه فلان و میسوزاند. خطر این خدای فیکس، باز تولید این خداست، در درون ماها وجود داره. اوین ساخته این خداست، شکنجگاه ها ساخته این خداست، داعش باز تولید این خداست، القاعده باز تولید این خداست. این خدا انسان ها رو با قامت خودش
میسازه. و باز تاکید میکنم دستگاه شناختی فلسفی ما رو که میخوایم بو کنیم این جهان رو، من میخوام این جهان رو مثل یه نارنج بو بکنم، ببویم برم بو، نمیذاره ما بو بکنیم. بندش ولی آقای یغمه یه نکته، اولا این نکته بسیار دقیق و درست بود، راست میگی، تو کتاب درباره ادبیات گورکی به این نکته اشاره میکنه و اصلا در مورد ادبیات کودکان و مثال های متعدد میزنه. یکی اینکه مثلا میگه که تو خرسه میاد عسلا رو میخوره، بعد زنبورا میرن با هم دیگه متحد میشن، بعد میان مثلا بابای خرسه رو در میارن. میگه اصلا از اول این تفکر رو باید بکشی، اصلا این رو نباید ایجاد بکنی که بعد به دنبال اتحاد و اتفاق بگردی. اما یه گرهی دوباره اینجا الان دو این مقطع تاریخی ما وجود داره. من میبینم مرتب ایمیل میاد، حرف میزنن آدم ها این ور اون ور، و یکیش اینه که آدم های نادان زیادتر از دانایان حرف میزنن. این همیشه تاریخ این شکلی بوده، مختص الان نیست، ولی چون الان ما توی شرایط سخت داریم به سر میبریم، این پررنگتر نشون داده میشه، در حقیقت برجسته میشه این داستان. یک گره اینه که به من میگه که گرفتاریت مال اسلامه، اگه از اسلام برگردیم و بریم زرتشتی بشیم و دیگه مشکل رو حل کردیم. میخوام نظر شما رو بدونم، اگه من از اسلام الان دست بکشم برم زرتشتی بشم، وقت من آدم مطهری خواهم شد، آدم پاکی خواهم شد، چجوری میبینی صحنه رو؟ این گره رو چجور باز کنم؟ زرتشتی شدن، بودایی شدن، مسلمون شدن، تا جایی که مسئله شخصیه به خود افراد مربوط. البته من شخصا معتقدم آیین زرتشت بسیار مترقی تر از اصله، یعنی تفکر زرتشت در پایه‌ها، در کتاب گاتها، در فرازهایی که داره، و نه آیین زرتشتی که در طول تاریخ بازیچه شد و خلاصه پوست مانی رو کند و مزدک رو کشت و خلاصه کنار دست عباد ساسانی بود. ولی مشکل سر این نیست که مثلا ما بیاییم زرتشتی بشیم جامعه ایران عوض میشه. ما نخست باید اینو بفهمیم که این فراتر از این اعتقاد ساده ای که نماز میخوندن تبدیل شده به یه آیین حکومتی و انسانهای خودش ساخته. اول باید اینو حل کرد. همین اینو مثلا شما تو یه دوره 500 ساله ساسانیان خب میبینی دیگه، اولش اینجوری نبوده که بله. یواش یواش در ظرف سالها و قرون این به اونجا میرسه که شما بهش اشاره میکنی، سر میبره، مزدک رو میکشه و همه رو نابود میکنه. در حقیقت دقیقا. وقتی که این به عریکه قدرت میرسد، اونجا تولید میکنه، خودش باستولید میشه، استبداد مرتب باستولید میکنه. یعنی به نظر من فرقی نمیکنه، شما پاکترین آیین رو الان برو درست کن، بنویس بر مبنای حقوق بشر، وقتی این رو اووردی به صورت عام و ایدئولوژیکش کردی، اون وقت داستان ایجاد میکنه. من اینجوری میبینم. ببینید بس همین اتفاقا، ببینید راه حل این بشری که خلاصه به نظر من بالاترین نمود دیالکتیک هوشیار در درون اون کار میکنه، این تغییر دائم. میگن جهان از کلمه جهنده میاد، یعنی دائم داره میجهد به طرف جلو، تغییر میکنه تو زمان. بشری که نفس و نوک خلاصه تو این کره که ما زندگی میکنیم شعور و دانایی و حرکت هست، راه حل این نیست که ما از اسلام بریم. اسلام باید نقدش کرد تا دین، این آینو باید نقدش کرد، باید وایساد جلوی کسی که میخواد عرفان رو دوباره به عارفان ما ادعای حکومت ندارند، ولی باید نشون ده که عرفان مشکل داره. باید به نواندیش مذهبی گفت ببین حرف تو درست نیست، اول این جلاد با تکلیفش روشن کنین کیه. ولی راه حل در سکولاریسم، جدای دین از دولت، مذهب رو باید نشون سر جایی که تو حیطه معنوی خودش، مثل که تجربهش تو اروپا خوشبختانه است، بمونه سر جاش و قانون رو، حکومت رو نه دست زرتشتی با سپرد، نه دست مسلمون، نه مسیحی، نه یهودی، باید به رأی مشترک انسانی سپرد که دائم
داره جلو میره، کشف میکنه، اخلاق نو میسازه، قانون نو میسازه، راههای نو پیدا میکنه برای زندگی کردن، اون میتونه، این انسان میتونه مذهب رو هم سر جای خودش قرار بده و کلیسا رو تبدیل کنه به یه نهادی که مفید باشه. ولی اگه ما فکر کنیم که، البته من اینو بگم، این داستانی مثلا تو کردستان عراق میگن حدود 50,000 نفر زرتشتی شدن، یا تو سوریه، این حرکت بدی نیست اگر به این آگاهی رسیده باشن که در مقایسه آیین زرتشت در پایه‌ها بهتر از اسلامه، هیچ اشکالی نداره. ولی اگر همین کسی که زرتشتی شده فکر کنه که فردا آیین زرتشت بخواد حکومت بکنه بر سوریه یا ایران، داره اشتباه میکنه. برای اینکه تاریخ دیگه بنز کافی نشون داده که در طول قرنها خلاصه مشکل درست کرده و حکومت و قدرت رو باید گرفت، مذهب رو نشون، که ما دچار تضادی نشیم که خلاصه مثل حافظ مجبور شیم زمزمه کنیم که پیر ما گفت خطا بر قلم صنع نرفت. پیر ما گفت خطایی بر قلم صنع، یعنی پروردگار، نرفت، آفرین بر نظر پاک خطا پوشش باد. بعضیا فکر میکنن اینو به خدا گفته، اینو به پیر گفته، گفته خطا اینو پوشیده، یا بیاد مثلا سر در گریبان بکشه با اون. حالا باز حافظ باید درود گفت و خلاصه پیشانیشو بوسید که شجاع بوده من که از آتش دل چون خم می در جوشم، مهر بر لب زده خون میخورم و خاموشم. تا جایی که میرسد پدرم روضه رضوان به دو گندم بفروخت، ناخلف باشم اگر من به جوی نفروشم. یعنی همون شورشی که آدم رو مهر تایید میکوبه، حاضر نشد به خدای فیک سر فرود بیاره. این رو با تلفیق روشن کرد. ببینید، باز تاکید میکنم، خدای فیکس و غیر قابل حرکت، بازمانده از هزاران سال قبل که نوع فابریک شده، نوع 14 قرن ازش میگذره، یک خط بشری که سوار الاغ میشد، الان هواپیمای سوار میگه 6 برابر صوت پرواز میکنه، ولی ما تو گیریم که باید حرف اونو گوش کنیم که چیکار بکنیم. زنی که مثلا تو به خاطر شرایط یه پارچه رو سرش میداخت که آفتاب سرش رو داغ نکنه، الان باید تو سرش بخوره. و در تهران این پهلوانی که چند روز قبل کشته شد، یادش به خیر، امروز خوندم در دفاع از دو تا زنی که مأمور امر به معروف نهی از منکر آخوند بی همه چیز مزاحمشون شده بود، رفت دفاع کنه، بستنش به گوله، کشتنش. باید جلو این ایستاد، تو سطح روشنفکری، تو سطح بالا، هیچ نوع خلاصه مجامله و کوتاهی به نظر من روا نیست، بس دیگه. تو سطح مردم روشنه. پس فردا موقعی که جامعه روزگاری درست شد که توش سکولاریسم و دموکراسی به اندازه کافی بود، هر کسی میتونه هر اعتقادی داره بدون اینکه مزاحم بقیه بشه. البته اونجا هم جدال ادامه خواهد داشت، همه حرف خواهند زد، باید به فکر فرو بره، بالاخره کم کمک جامعه تلطیف بشه، از آلودگی پاک بشه. ولی راه حل سازش نیست، رنگ کردن خدایان گذشته نیست، پرده برافکندن بر جنایات نیست. این بالاترین چیز پرستش، فارغ از اینکه ما مذهبی باشیم یا نباشیم. شما نگاه کنید، نگاه فلسفی نگاهی است که لازمه برای انسان. میخواد بالاخره یه سال، 10 سال یا 100 سال زندگی کنه روی کره زمین. بدون یه نگاه فلسفی درست، اینو نمایندگیش الان کی به عهده داره تو مملکت ما؟ تو جهان 1,500,000,000 آدم و زیر بار چنین کسی هستن. من به عنوان یک آدم کوچک این کره خاک، اگه 10 میلیارد هم باشن مهم نیست برام. میگه کثرت تاریکی میتونه آدم بترسونه. موقعی که آدم به حقیقت رسید، به قول مروی، شعله کبریت از تمام شب قدرتش بیشتره، هرچی میخواد بشه. اینجا باید ایستاد، اینجا باید دروغ نگفت به مردم. بنزه کافی دروغ گفتن آخوندها. من گفتم فواره هایی بودن که این فوارهای آب پاش در طول تاریخ در حال چرخش و پراکندن جهل و تاریکی و کثافت در اذهان و خلاصه خرد مردم بودند. روشنفکرها سازش کردند در طول تاریخ، شاعران ما سازش کردند، خیلی هاشون به خاطر همون بهشت و جهنم و ترس از گرز نکیر و منکر، از سعدی شیرازی تا مهندس بازرگان، هیچی نگفتن. در حالی که آقا شما وایسی نقد کنی جهنم رو به جان بخری اگه مردم میخوای نجات بدی، اون سخن اون ابو سعید یا شیخ ابوالحسنی که بر فراز جهنم خواهم بیستم، به جای هر کسی که میخوام بزنن تو جهنم بیفتم تو جهنم، باید اینو
خلاصه پیش رو قرار داد و گفت آقا مردم رو باید نجات داد، باید کمک کرد، هرچند که همین مردم ما را بکشند. داستان منصور علاش فارغ از بعد عرفانیش حتی به جلادش هم محبت داشت موقعی میخواستن بکشنش و گره بر ابرو نیافکند. به نظر من روشنفکر در هر حدی که از ریز یا درشت روی این نقطه باید بیسته و حرفشو بزنه، مطمئنن این حرکت خلاصه نیرومند خواهد شد و موفق میشه که جامعه ما رو نهایتا نجات بده. این حرف منه. بله ممنونم، متشکرم، کاملا درسته. یعنی باید روی این موضوعات ایستادگی کرد و لحظه ای هم عقب نشست. این چرخش به گذشته به نظر من غلطه. ما باید رو به جلو حرکت کنیم، نه به گذشته برگردیم. بازگشت به گذشته ما رو در همین سیکل بسته مرتب نگه میداره و اجازه خروج ما نمیده. بنابراین راه رو باید به سمت جلو باز کرد. من همه حرفم همینه. به حال از اینکه مهر کردی و امروز هم تونستیم در خدمتت باشیم، از شما ممنون و متشکرم. برای خودت، عزیزانت، خانواده محترم و گرانقدرت آرزوی بهترین دارم تا پنجشنبه دیگر و گفتگوی دیگر. ممنون و متشکرم آقا، سپاسگزارم شما. موفق باشید و سپاس از تلاش و کوشش های شما روزیتون در پراکندن نور آگاهی. ممنونم، سپاس دارم. بها شنیدیم صحبت های آقای اسماعیل وفای اغمایی نازنین رو. امیدوارم این صحبت ها کمک کنه به ما، فارغ از حب و بغض و تنگ نظری. چون دیدم در خلال برنامه ایمیل ها میاد مرتب، اعتراض که آقا باید زد و کشت و اینا. خب شما برو این کارها رو بکن، من زورم نمیرسه، من قادر نیستم بزنم و بکشم و نابود کنم و اینا. شما اگه میتونی این کار رو انجام بده، از جانب ما هم برو انجام بده. ولی من راه رو در گفتگو میبینم، من راه رو در پرسش میبینم، من راه رو در این میبینم که با هم بتونیم گفتگو کنیم، یاد بگیریم چگونه دست در دست هم نهیم به مهر، میهن خیش را کنیم آباد. آبادی صورت نمیپذیرد مگر آنی که آزادی در آنجا مستقر باشد. علت پیشرفت این ممالک در همین کلمه مقدس آزادی است. به اینجا برسی داستان رو حل میکنی. میتونی دیندار باشی، میتونی بیدین باشی، میتونی رنگی باشی، بیرنگ باشی، هر جوری دلت میخواد میتونی باشی و این در پناه آزادی صورت میگیره. به حال از اینکه مر کردید، همراهی کردید، از شما سپاسگزارم. برای شما هم آرزوی بهترین دارم و باز هم خواهش میکنم اولا در معرفی میان تیوی کوشا باشید و ما رو به دوستانتون معرفی بکنید. لینک های برنامه که تو شبکه های مختلف قرار میگیره و آدرس ما تو تمام این شبکه ها میهن تیوی عدد یکه، یعنی مثلا facebook.com/میهن تیوی عدد یک، youtube.com/ یا همون خط یه ورکی میهن تیوی عدد یک، telegram.me دوباره /، میهن تیوی همش میهن تیوی، تویتر هم میهن تیوی عدد یک. با عضویت در یکی از این شبکه ها که از اونجایی که فیسبوک براتون راحت تره به فیسبوک ما بیاید، لایکی بزنید، عضو صفحه بشید، مطالب در اونجا برای شما قرار میگیره. شما هم میتونی مهر کنی، اونو برای دوستانت بفرستی، دکمه شیر رو بزنی، لایک کردی، منتی به سر ما گذاشتی. ولی شیر رو خواهشن بالا غیرتن انجام بده. از همه همراهید ممنونم. برای رسیدن به خبرها، دیدن ویدیوها و لینک‌های مرتبط هم مثل همیشه دعوت می‌کنم به مردمریپورت.net بروید. از کاوه نازنینم سپاسگزارم که مهر می‌کنه و بعضن لینک‌های برنامه ما رو هم در سایت خوب و پر مخاطب خودش مردمریپورت.net قرار می‌دهد. بخش مقالات رو جدی بگیرید. می‌دونم تابستان است، فصل مسافرت و آبتنی است، ولی خب برای این کارم حتما سفر کردید، پولی خرج کردید. ولی ما هم برای ادامه این کار نیاز به همدلی و
همیاری شما داریم. خواهش میکنم ما رو در این زمینه تنها نذار. این ماه ماه سختی بوده و ما هم هزینه زیادی رو انجام دادیم. شما هم به زودی شاهد خواهید بود که چه تغییرات بنیادی رو در شرف تکوینه. به هر حال اگه میتونید ما رو حمایت بکن. اگر برنامه مورد توجه شما هست، به به و کهگه کاری برای ما انجام نمیدهد. این کمک مالی میتونه راهگشا باشه. ممنون و متشکرم. مرسی.